سلام و درود خدمت همه دوستان گرامی، خوش آمدید به این ویدیو. امروز اومدیم توی این ویدیو بهتون آموزش بدیم که چطوری یک کاستوم بچینید، اونم با تنظیمات درست. من بلک وایت هستم و خوش اومدید به این ویدیو و به چنل بلک وایت. خیلی سریع بریم سراغ ادامه ویدیو و آموزش. خب وارد بخش کاستوم ها میشیم. خب روی گزینه ساخت کاستوم میزنیم و وارد ساخت کاستوم میشیم. خب اول از همه اینو بهتون بگم دوستان، اگه میخواین با ادفرنداتون دوستانتون کاستوم بازی کنید، حتما برای کاستومتون یه پسورد یا همون رمز بذارید. اگر میخواید مودش رو عوض کنید، نوع بازیش رو عوض کنید، یعنی میخواین کلش اسکواد باشه، بتل باشه، بمب اسکواد باشه، لون وولف باشه، هرچی باشه، اینجا روی این گزینه گیم مود که بزنید میاره بخش‌های مختلف بازی رو. و اینجا هم که گزینه مپ های بازی میتونید انتخاب بکنید. اگر تعداد نفراتتون بالای 8 نفره میتونید روی گزینه 6x6 بزنید که 12 تا پلیر هم بیشتر توش میتونن بازی کنن. و اگر هم همون 4x4 یا همون 8 نفر هستید روی گزینه اسکواد بزنید. و دیگه این بخشی چیز دیگه ای نمیخواد دستکاری کنید. بریم به بخش گیم که یه بخش خیلی مهم توی تنظیمات و چیدن کاستوم ما هستش، جایی که توی بخش گزینه راند میتونید انتخاب کنید که بازیتون چند تا راند داشته باشه، که من پیشنهاد میکنم همیشه اینو روی 13 بذارید و هرچی راند بازیتون بیشتر باشه کاستوم جذاب تر میشه. و اینجا گزینه HP یا همون جون EP یا قار شد، پیشنهاد میکنم دست نزنید، بذارید همون مثل همیشه باشه. اگه میخوای کاستومتون فان باشه، یعنی کاستوم فان بچینید، میتونید برید اینجا HP و قارچ و سرعت رو تغییر بدید. مثلا سرعت رو بذارید روی یا کم کنید یا بیشتر کنید، جون رو بیشتر کنید، قارچ رو. میایم این پایین جایی که اینجا یه گزینه خیلی خیلی مهم داریم، یه جورایی میشه گفت مهمترین گزینه توی چیدن کاستوم ما هستش، گزینه لیمیتد ایمو، یا نمیدونم درست تلفظ کردم یا نه. این گزینه یا همون یخ یا دیوار کاستوم ما هستش. یعنی اگه میخواین دیوار یا یخ شما بی نهایت باشه، هر چقدر دوست دارین یخ بزنید، اینا رو گزینه نو میذارید. یا اگه دوست دارید که کاستوم شما یختون بی نهایت نباشه، یعنی هر چقدر که در استور میخرید همونقدر یخ داشته باشید، روی گزینه یس میذارید، که معمولا همه پلیرها اینو رو گزینه نو میذارن، یعنی به یخ بی نهایت کاستوم میزنن، چون کاستوم با یخ بیشتر یعنی بی نهایت جذاب تر میشه. هم ببینید که خود فری فایر یه دونه علامت هات یا همون داغ آورده، که یعنی این یک بخش مهمه، این دیوار و یخ. و همیشه هم پیشنهاد میکنم اینو روی نو بذارید. میرسیم این پایین یه بخش جدید پایین سمت چپ اضافه شده به بخش هدشات. یعنی اگه شما میخواید کاستومتون فقط هد بخوره، دمیجتون فقط هد بخوره و فقط هدشاتی بازی کنه، جوری هم مثل کاستوم هدشاتی کرافلند مود کرافلند میشه، اینا رو گزینه یس بذارید. و اگر هم میخوای کاستوم عادی باشه، یعنی وست هم دمیج بخوره، هد هم دمیج بخوره، با هم دمیج بخوره، روی همون گزینه نو باشه، یعنی همون که خود بازی گذاشته. بخش سوم کاری نداریم. میرسیم به بخش چهارم، جایی که شما باید اینجا اگه میخواین گانی و قیمت سکش رو بالا پایین کنید، مثلا میخواین گان UMP رو قیمت سکش بالاه بیارید پایین تر یا ببرید بالاتر، یا اصلا میخواید یه گانی رو اضافه یا حذف بکنید از توی کاستوم یا همون فروشگاه استورتون، فقط کافیه این گزینه بالا سمت راست رو فعال کنید و میبینید که این بخش برای شما باز میشه و میتونید برای مثال هر گانی که بخواین رو حذف کنید یا فعال کنید. مثلا دوستایی اصلا فاماس نباشه، این تیک فاماس رو برمی‌دارید و دیگه فاماس توی استور کاستوم شما بازی نیستش. یا یه گان جدید میخواین به بازی اضافه کنید،
یا مثلا یو ام پی الان ناکن اینجا نیستش، توی اضافه نشده، در صورتی که یو ام پی گان خیلی خوب و مهم هست. اینجا تیکو میزنید، یو ام پی رو فعال میکنید، میتونید با اینجا قیمتش رو بالا پایین بکنید. و اگرم کاستوم با دوستاتون بازی میکنید، پیشنهاد میکنم که یا قیمت گانا رو صفر بذارید، یعنی گانا مجانی بتونید گانا رو بخرید، یا میگی که برید سکه هایی که در هر راند بازی به شما میده رو روی 9999 سکه یا همون بی نهایت بذارید که اینجا بالا از استور رو به بخش دومش که برید اینجا میاره که تو هر راند دوست دارید چقدر سکه بهتون بازی بده، که گفتم پیشنهاد میکنم یا قیمت گانا رو صفر سکه بذارید، یعنی مجانی بتونید بخرید اونا رو، یا همین که سکه که در هر راند بازی بهتون میده رو بذارید روی آخرش، همون 9950 یا همون که داخل بازی که برید 50 سکه دیگه هم اضافه میکنه، یا همون 9999 سکه بهتون میده که ما تو کلش اسکواد رنگ که بازی میکنیم معمولا راند آخر امتداد سکه رو بهمون میده. و بعد که تنظیمات کاستومتون رو که چیدید، گزینه کانفریم که میزنید کاستوم شما چیده میشه و اینجا میتونید به دوستاتون رو دعوت کنید، و یا اگر هم پسورد گذاشته باشید که میتونید دوستاتون رو دعوت کنید. اگر هم پسورد نذاشتید، یعنی دوست دارید با غریبا بازی کنید، میتونید وایسین تا جهانی آدم بیاد تا باهاش بازی کنید. اگر هم احیانا یه لحظه یه تنظیماتی رو یادتون رفت بچینید داخل کاستوم، مثلا یادتون رفت که برید دیوار رو بی‌نهایت کنید یا یه گانی رو اضافه کنید یا حذف کنید، فقط کافیه روی گزینه تنظیمات، یعنی جلوی آیدی کاستوم گزینه تنظیمات رو بزنید تا دوباره برگردید به بخش تنظیمات کاستوم و دوباره تغییراتی رو اعمال کنید و بعد دوباره رو گزینه کانفرم بزنید تا این تغییر اعمال بشه. و الان میبینید که من برای کاستوم پسورد نداشتم و 2 نفر از جهانین اومدن و الان میتونم کاستوم رو استارت کنم و باهاشون بازی رو شروع کنم. خیلی ممنونم که تو این ویدیو ما همراه بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل ما رو سابسکرایب بکنید و زنگوله بغلش هم فعال کنید تا هر موقع براتون ویدیو آپلود کردیم شما اولین نفر باشید که اون ویدیو رو تماشا کنید. خیلی ممنون.